من یه داستانی تو نماز شب برای عزیزان نقل کردم. یکی از دوستان که خودش دعوتگر بود و عالم بود نقل میکرد که دوستی رو به خاطر خدا نصیحت کردم، بدش آمد. نزدیک به 7-10 سال میگه با من قهر شد به خاطر که نصیحتش کردم. نمیدونم بهش برخورد چطوری شد که نتونست هضم بکنه بپذیره، تا اینکه آخر عمری من سرطان گرفتم. خود این عالم نقل میکرد سرطان گرفتم، شیمی درمانی میشدم دیگه، استخوانش تو پوستش میچرخید از بس که لاغر شده بود. میگه آخرین روزی که رفتم شیمی درمانی بشم رفتم دکتر. میگه دکتر گفت که سید میخوام یه چیزی بهت بگم، ظرفیتش دارید، دیگه کار از دست ما خارجه، یعنی دیگه روزای آخرته. دیگه ناامیدم کردن دیگه. گفتم انا لله و انا الیه راجعون. میگه همینجور پوستم کل بدنم تنور شده بود. یک دفعه تلفنم زنگ خورد، تا گوشی بلند کردم گفت که آقا سید. گفتم بله جان. گفت السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، حالت خوبه؟ همجا زد زیر گریه. تا گفت آقا سید من فهمیدم که همون دوستی که 10 سال میگه دردم رو فراموش کردم. اون تنوری که تو بدنم بود مال شیمی درمانی و ریشه های سرطانی میگه فراموش کردم. از بس که خوشحال شدم گفتم خدایا دردی دادید که بالاخره این میگه شنیده بود که من سرطان دارم و دکتر ناامیدم کرده. تو دلش عاطفه به جوش آمده بود که نکنه سید بمیره حلالی بدون حلالی بره، حلالی نه طلبی بره. میگه اونقدر خوشحال شدم که یه دردی خدا داد، نمیدونستم که این درد چیه، چه حکمتی درشه، ولی دوباره دوستی رو با من آشتی داد. اسلام نمیخواد به هم پشت بکنیم.